آتش در سراسر این سرزمین همیشه تابیده و از دیرباز ایرانیان آن را ستوده اند و برخی هنوز هم می ستایند، در این آرزو که همچون آتش پاک و روشن باشند. زمین را و آب را نیز ستایش می کنند. از اینجاست که مردگانشان را به استودانها می سپارند تا زمین و آتش و آب پاک بماند.